من آن ابرم که آرامش ندارم، به روی خار و خس بارش ندارم. من آن ابرم که درد را می شناسم، حریرم گرچه با کهنه لباسم. من آن خورشید گرمای کویرم، که در باد و غبار و مه اسیرم. بهاری زرد با برگ خزانم، من آن رودم که در خشکی روانم. من آن پیرم که در ظاهر جوانم، غم نامرد شکسته استخوانم. میان جهل زندانی شدم هان، ندیدم بوی هرگز من ز انسان. جهان درگیر جهل و مردگان است، در این جهل روح شیطانی عیان است. برادر با برادر جنگ دارد، رفیق با دوست سر نیرنگ دارد. همه نفرینگوی خاص و عامند، شرف چون تشت افتاده ز بامند. همه گردن کلفتانی فروتن، همه دنبال نام هستند و من. سران سجدگو غرق ریایند، مساجد با ریاکاری بپایند. ریاکاران دعاگوی و هنرمند، از این مکر و ریا باشند خرسند. حسین هرگز نگو از پیکر این، کنند خونت مباح با ضرب آمین. این شعر در 6 شهریور 1401 نوشته شده و امروز هم 3 شهریور 1403 هستش. درود بر شما، روز و روزگار